اون روز یک روز معمولی نبود. قرار بود در شهر مسابقه‌ای برگزار شود بین دو شخصیت، یکی بهلول دانا و دیگری ملا نصرالدین. حاکم شهر اعلام کرده بود هر کس بتونه بزرگترین مشکلات مردم رو با روش خودش حل کنه پیروزه و حالا همه با شوق و کنجکاوی منتظر بودند ببینن حکمت عمیق برنده میشه یا طنز هوشمندانه. مردم دور میدون جمع شده بودند. حاکم روی سکوی سنگی ایستاد و با صدایی که در شهر پیچید گفت: ای مردم، امروز می‌خواهیم ببینیم مشکلات شما با چه چیزی حل میشه، حکمت یا طنز؟ جمعیت هیجان زده بودند. بهلول آرام روی زمین نشسته بود و به دوردست نگاه می‌کرد. ولی ملا نصرالدین با اون لباسهای خنده‌دار و لبخندی بر لب وسط میدان چرخ می‌زد و با بچه‌ها شوخی می‌کرد. حاکم گفت حالا هر کسی مشکلی داره جلو بیاد. اول مولا نصرالدین پاسخ میده و بعد بهلول. مردم با اشتیاق دست زدن. اولین نفر مردی چاق و ثروتمند بود که با نگرانی جلو می اومد. گفت: ای بزرگان، من هرچه پول جمع می کنم باز احساس فقیر بودن دارم. شبها خواب آرام ندارم. من چیکار باید بکنم؟ مولا نصرالدین به کیسه بزرگ پول مرد نگاه کرد. سپس نگاهی به آسمان کرد و گفت: دلیلش اینه که این پولها خیلی گرمشونه. اونها رو کمی خنک کن. مرد با تعجب گفت: یعنی چی؟ مولا نصرالدین کیسه پول رو گرفت و به سمت حوض وسط میدون دوید و اون رو داخل آب انداخت. مرد فریاد زد: چیکار کردی دیوونه؟ مولا نصرالدین گفت: حالا ببین، اگه واقعا پول رو برای زندگی میخواستی ناراحت نمیشدی. تو نه پول رو میخوای نه زندگی. تو فقط مالکیت میخوای و مالکیت انسان رو گرسنه‌تر میکنه نه سیرتر. مرد ساکت شد. جمعیت خندیدند. بهلول آرام جلو آمد. کیسه رو از آب بیرون کشید و گفت: این پول خشک میشه اما دل تو نه. مرد پرسید: یعنی چی؟ بهلول گفت: کسی که دلش فقیر باشه داراییش هم سیر نمیشه. هر روز به یک نیازمند کمک کن، نه برای او بلکه برای درمان خودت. مرد به فکر فرو رفت و آرامتر شد. دومین نفر تاجری بود که میگفت: مردم به من اعتماد ندارن. هرچه میفروشم میگن دروغه. مولا نصرالدین گفت: بیا جلو. تاجر اومد. مولا نصرالدین ناگهان با صدای بلند گفت: مردم، این مرد راستگوترین تاجر دنیاست. اگه باور ندارید بیایید و از او گرانترین جنسش رو بخرید. مردم خندیدند. تاجر با تعجب گفت: این که بدتر شد. ملا گفت: اگه واقعا راستگو باشی نیازی به تبلیغ نداری. اگر دروغگو باشی تبلیغ هم فایده‌ای نداره. اعتماد از دهان مردم میاد، نه از دهان خودت. بهلول با آرامی گفت: هر صبح قبل از باز کردن دکان 5 دقیقه به آینه نگاه کن. اگر تونستی به چشمهای خودت راست بگی، مردم هم به تو راست میگن. تاجر مکسی کرد. آهی کشید و سرش رو پایین انداخت. نفر بعد جوانی بود لاغر و رنگ پریده. جلو اومد و گفت: من از شکست میترسم. برای همین هیچ کاری نمی کنم. مولا نصرالدین به او گفت: بیا با هم مسابقه دو بدیم. جمعیت خندیدن و گفتند: تو با این جوان؟ اما مسابقه شروع شد. جوان با تمام توان دوید و چند لحظه بعد دید که مولا نصرالدین حتی یک قدم هم بر نداشته. جوان گفت: چرا ندویدی؟ مولا نصرالدین گفت: چون میدونستم نمیبرم، ولی تو دویدی چون فکر کردی میتونی ببری. ترس فقط موقعی واقعی میشه که با پای خودت قبولش کنی. بهلول گفت: اگر از شکست میترسی، اول یک شکست کوچک انتخاب کن. عمدن کاری انجام بده که نتیجهش بد باشه و ببین که اتفاقی نمیفته. بعد قدم به قدم بزرگتر. جوان لبخند زد. بعد از اون جوان پیرزنی لرزان جلو اومد و گفت: من هر روز بدشانسی میارم. مولا نصرالدین به اطراف نگاه کرد و گفت: تو بدشانسی نداری، فقط خیلی دوست داری داستان تعریف کنی. اگر یک روز خوششانسی بیاری چیزی برای گفتن نداری. مردم خندیدند. بهلول آرام دست پیرزن رو گرفت و گفت: بدشانسی یعنی اتفاقی که تو از اون درس نگیری. اگر درس داشته باشه اسمش خوششانسی است. اشک در چشمان پیرزن جمع شد. در همین لحظه صدای فریاد از سمت بازار بلند شد.
دزدان به شهر حمله کرده بودند. مردم ترسیدن و فرار کردند. دزدان وسط میدون اومدن و گفتن هر کس اعتراض داره گروگان میگیریم. حاکم لرزید و گفت بهلول، ملا نصرالدین، یکی از شما کاری کنید. اما ملا نصرالدین گفت با طنز نمیشه. جلوی شمشیر رو گرفت. بهلول گفت با حکمت هم نمیشه اونها رو قانع کرد. حاکم فریاد زد پس چه کنیم؟ بهلول و ملا نصرالدین به هم نگاهی کردند و برای اولین بار با هم لبخند زدند. اونها نقشه مشترکی کشیدند. بهلول به مردم اشاره کرد و گفت همه سکوت کنید، پشت سر من بیایید. و ملا نصرالدین به دزدان گفت آهای قهرمانان کاغذی، ما ترسیدیم، بیایید ببینید چه چیزی داریم. دزدان با تعجب جلو آمدند. بهلول مردم رو پشت یک دیوار سنگی هدایت کرد و ملا نصرالدین با شوخی‌ها و رفتارهای خنده‌دار دزدان را دقیقاً به همون سمت کشاند. وقتی دزدان نزدیک شدند، بهلول سنگ بزرگ را هل داد و اونها گرفتار شدند. مردم فریاد شادی سر دادند. حاکم گفت خب حالا چه کسی برنده است، حکمت یا طنز؟ مردم فریاد زدند هر دو، هر دو. بهلول گفت طنز قفل دلها رو باز میکنه. ملا نصرالدین گفت حکمت در رو آرام باز میکنه. حاکم خندید و گفت مسابقه تمام شد. برنده همکاری این دو مرد است، بهلول و ملا نصرالدین. در هر مشکل مهمی گاهی باید خندید تا راه دیده شود و گاهی باید فکر کرد تا قدم درست برداشته شود. هیچ چیز به اندازه ترکیب عقل و طنز جهان را زیبا نمی کند. یک روز بهلول دانا در مسیر سفر خود به شهری رسید که درست همان روز ملا نصرالدین هم به آنجا وارد شده بود. هیچ کس در شهر نمی‌دانست آن دو با هم آشنا هستند. اهالی شهر از صبح زود آشفته بودند. شب قبل تاجری غریبه وارد شهر شده بود و گفته بود فردا مردی با لباس ساده وارد شهر می شود و گنج بزرگی به همراه دارد. اما او نگفته بود آن مرد چه شکلی است یا چه نامی دارد. فقط گفته بود لباس ساده دارد. صبح فردا بهلول با همان جامه ساده همیشگی وارد شهر شد و کمی بعد ملا نصرالدین هم با پیراهنی کهنه از راه رسید. مردم شهر فکر کردند هر کدام از این دو نفر ممکن است همان صاحب گنج باشد. در نتیجه گروهی به دنبال بهلول افتادند تا گنجش را از او بگیرد. گروهی هم ملا نصرالدین را گرفتند و می‌خواستند مجبورش کنند جای گنج را بگوید. هر دو حیران مانده بودند که چه خبر است. بهلول را به میدان بردند و کمی بعد هم ملا را آوردند. مردم با هیاهو می‌گفتند این مرد گنج دارد. عده‌ای هم می‌گفتند هر دو گنج دارند و پنهان کردند. بهلول نگاهی به ملا کرد و با لبخند گفت ملا جان، گویا امروز ما را به جرم بیپولی متهم به پولداری کردند. ملا هم با خنده گفت از این بهتر نمی‌شود. همیشه ما را به جرم نادانی سرزنش می‌کنند، امروز به جرم دانایی. اما مردم آرام نمی‌شدند. بهلول روی سکوی میدان ایستاد و گفت ای مردم، اگر من گنج دارم بگذارید همینجا ثابت کنم. کیسه ای از خاک برداشت، روی زمین ریخت و ادامه داد گنج، خاکی که خدا آفریده و همه ما روی آن قدم می‌گذاریم همین است. مردم زمزمه کردند اما هنوز مطمئن نشده بودند. ملا نصرالدین گفت خب حالا نوبت منه. من گنج دارم اما به یک شرط نشان میدم، باید یکی از شما چشمایش را ببندد تا گنج را ببیند. همه تعجب کردند. مردم گفتند چطور کسی با چشم بسته میتواند گنج را ببیند؟ ملا نصرالدین لبخندی زد و گفت اگر چشم باز حقیقت را نمی‌بیند، شاید چشم بسته ببیند. مردم خندیدند و تازه از خواب غفلت بیدار شدند. بهلول و ملا از مردم جدا شدند و به راهشان ادامه دادند. پس از آنکه بهلول و ملا از شهر بیرون رفتند، هنوز آفتاب کامل طلوع نکرده بود که بر سر دوراهی رسیدند. یکی راه کوتاه اما پر از گرد و خاک بیابان و دیگری راهی طولانی‌تر که از میان باغ‌ها و روستاها می‌گذشت. ملا نصرالدین گفت بهلول کدام راه را برویم؟ کوتاه‌تر بهتر است یا بلندتر؟ بهلول تبسمی کرد و گفت اگر عجله داریم راه کوتاه را برویم، اگر می‌خواهیم کمتر گم شویم راه بلند را. ملا گفت پس راه بلند را، چون من حتی اگر عجله هم داشته باشم آخرش گم می‌شوم. به سوی راه طولانی قدم گذاشتند، بیخبر از اینکه
ماجرایی از آنچه در شهر رخ داد عجیبتر در انتظارشان است. نزدیک غروب به روستایی رسیدند که همه مردم با نگرانی در خانه ها را بسته بودند. چند کودک پشت دیوار پنهان شده بودند و با ترس به دو مرد غریبه نگاه می‌کردند. ملا آهسته بهلول را کنار کشید و گفت: من زیادی معروف شدم یا مردم امروز از قیافه من می‌ترسند؟ بهلول جلو رفت و در اولین خانه را زد. پیرزنی ترسان پرسید: شما از هیولا خبر دارید؟ بهلول گفت: کدام هیولا؟ پیرزن گفت: دیشب یک موجود عجیب در باغ روستا میچرخید، صداهای وحشتناک در میآورد و هر که نزدیکش میشود فرار میکند. ملا گفت: بهلول جان، امروز انگار سهم ما از دنیا فقط سوء تفاهمه. دیروز مردم ما را صاحب گنج دانستند، امروز هم هیولا. اما بهلول کنجکاو شد. به ملا گفت: برو ببینیم ماجرا چیست. شاید این یکی هیولای واقعی باشد، شاید هم هیولای خیالی. شب شد. ملا و بهلول وارد باغ شدند. ناگهان سر و صدای وحشتناکی و صدای ترسناکی شنیدند. ملا نصرالدین و بهلول نزدیک شدند و بوته‌ها را کنار زدند. ناگهان یک اسب دیدند، اما اسبی خاص بود. اسب بیچاره میان تور و شاخه ها گیر کرده بود. پارچه پاره‌ای هم از افسارش آویزان بود و با هر تکان صدای وحشتناکی تولید می‌کرد. ملا نصرالدین فریاد زد: بهلول، هیولا 4 پا دارد. بهلول گفت: نه ملا، این 4 پا دارد چون اسب است. پس از کمی تلاش تور را بریدند و اسب آزاد شد. حیوان رام شد و ملایم سرش را به شانه ملا گذاشت. ملا هم نفسی راحت کشید و گفت: این همه صداها فقط از این بود؟ بهلول گفت که از ترس خودش بود، نه از ترساندن دیگران. وقتی مردم روستا دیدند 2 غریبه هیولایشان را رام کردند، از شرمندگی بهلول و ملا را مهمان کردند. بزرگان روستا گفتند: ما فکر کردیم هیولایی آمده تا نابودمون کند. بهلول گفت: همیشه ترس بزرگتر از خود خطر است. ملا اضافه کرد: و هیولاها معمولاً 4 پا نیستند، 2 پا هستند و در ذهن آدم‌ها زندگی می‌کنند. و همه خندیدند. ملا و بهلول آن شب پیش مردم روستا ماندند و فردا صبح دوباره راه سفر را در پیش گرفتند. اما سفری که این بار پیش رو داشتند از هر ماجرای قبلی عجیب‌تر بود. ورود به شهر وارونه. چند ساعت که گذشت تابلویی در کنار جاده دیدند که روی آن نوشته شده بود: به شهر وارونه خوش آمدید. ملا زیر لب گفت: امیدوارم این یکی وارونه عقل نباشد. اما وقتی وارد شهر شدند تازه فهمیدند کاملا با معنی است. مردم شبها بیدارند و روزها خواب. مغازه‌دارها قبل از خرید می‌پرسیدند: شما چقدر نمی‌خواهید بدهید؟ در میدان شهر مجسمه‌ای نصب بود که روی آن نوشته شده بود: این مجسمه نیست. بچه‌ها درس نمی‌خواندند، معلم‌ها امتحان می‌دادند. ملا با ناباوری گفت: اگر این شهر بیش از 1 روز طول بکشد عقل من کوتاه می‌شود. بهلول خنده‌ای کرد و گفت: بیا بریم ببینیم چرا کارها وارونه است. هیچ شهری بی دلیل این گونه نمی شود. آنها سرانجام به عمارت حاکم رسیدند. نگهبان با دیدن 2 مسافر گفت: خوب شد آمدید. حاکم منتظر کسی بود که مشکل شهر را حل کند. بهلول و ملا نصرالدین به هم نگاهی کردند و گفتند: باز هم مشکل. وقتی وارد تالار شدند حاکم مردی بسیار مؤدب اما کاملا پریشان بود و گفت: سالها پیشگویی به من گفت از تصمیمات مردم جلوتر بیفتم شهر دچار آشوب می شود. پس من تصمیم گرفتم همیشه برعکس مردم رفتار کنم تا جلو نیفتم. اما مردم هم که دیدند من کارها را وارونه می کنم، آنها هم دنبال من وارونه شدند و حالا هیچ کس نمی داند کدام کار درست است. مولانا نصرالدین آهی کشید و گفت: اینجا مشکل فقط وارونگی نیست، سرگیجگی جمعی است. بهلول مدتی فکر کرد و بعد گفت: مشکل شما از ترس شروع شده. ترس از پیشگویی، اما راه چاره‌اش وارونه است. حاکم پرسید: چطور؟ بهلول گفت: اگر ترس تو باعث شد کارها وارونه شود، پس حالا باید از ترس وارونه بودن بترسی تا همه چیز درست شود. ملا زیر گوشش پچ‌پچی کرد و گفت: بهلول این که خودش وارونه صحبت کردن است.
بهلول لبخندی زد و گفت تنها با سخنی وارونه می شود وارونگی را برطرف کرد. بهلول دستور داد اعلام کنند از این پس هر کس کار وارونه کند جریمه می شود. همان لحظه مردم که عادت داشتند برعکس عمل کنند، برای اینکه جریمه نشوند شروع کردند کارهای درست انجام دادن. روزها بیدار می شدند و شبها می خوابیدند. مغازه ها دوباره قیمت واقعی گذاشتند. معلم ها درس می دادند و بچه ها درس می خواندند. و حتی روی میدان نوشتند مجسمه است. مولا نصرالدین گفت بهلول تو با یک جمله مثل آینه عقل مردم را صاف کردی. بهلول جواب داد گاهی مردم وقتی از مسیر منحرف می شوند که زیادی سعی می کنند درست باشند و تنها وقتی به مسیر برمی گردند که بفهمند نداشتن نظم خودش بزرگترین بی‌نظمی است. حاکم با قدردانی گفت شما شهر ما را نجات دادین، چگونه تشکر کنم؟ ملا گفت یک چیز حاکم. حاکم پرسید چه؟ مولا نصرالدین لبخندی زد و گفت لطفاً کاری نکنی که ما فردا مجبور شویم دوباره برگردیم. سپس از حاکم خداحافظی کردند و به راه خود ادامه دادند.